ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن ربنا لغفور شكور. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امیدوار هستم که همه برادران و خواهران، کسانی که در اینجا تشریف دارن و برادران و خواهرانی که به شکل زنده ما را تماشا می کنن از طریق صفحات اجتماعی، انشاءالله که لباس عافیت بتن داشته باشن و انشاءالله که روز جمعه پربرکت را آغاز کرده باشیم. برادران و خواهران گرامی و مسلمانان عزیز، شما می دانین که ما در یک آزمون و در یک امتحان و ابتلا قرار داریم. البته مسلمانان همیشه در ابتلا هستند. الله سبحانه و تعالی وقتی که کائنات خلق کرد، انسان در معرض ابتلا و امتحان قرار داد و با خلق کردن شیطان که همیشه دشمن انسان است و انسان اغوا میکنه و افکار انسان ها را اغوا میکنه، بخصوص مسلمان ها را، تا باشه که از رای راست به طرف انحراف بکشانشان. و هرگاه شیطان در این جنگی که بین و یا در این ابتلا و امتحانی که بین مسلمان و شیطان قرار داره کامیاب شد، بالاخره هدف نهایی شیطان ای است که انسان ها را وارد به جهنم بکنه. و الله سبحانه و تعالی به خاطر دفاع از شیطان بر ما در قرآن و سنت نبوی پیامبر گرامی علیه الصلاه و السلام راههایی را نشان داده که مسلمان همیشه با انجام دادن این اعمال بالای شیطان غالب شود و درهای جنت بسیار بر مسلمان ها نزدیک ساخته، با کلمات بسیار آسان و بسیط، با اعمال بسیار کم اما اجر بسیار جزیل و بزرگ نصیب مسلمان ها، کسانی که اهل عقل و اهل تدبر و تفکر و اندیشه هستن، نصیب میکنند. ببینیم انسان عائل قرار میگیره در بین افکار و قلوب انسان ها. انسان مسلمان همیشه باید متوجه ازی باشه که مرگ یک روز در قبال ما آمده نیست. قسمی که گذشته ها رفتن، کسانی که در سطح بالای علمی قرار داشتن مثل انشتین، مسلمان نبود از دنیا رفت، یا کسانی که در سطح بالای علمی در بحث اسلامی قرار داشتن مثل امام بخاری، امام مسلم، مثل پیامبرانی که در گذشته الله سبحانه و تعالی بر ما داستانهایشان را به خاطر عبرت و آموختن، یعنی امو تمام تجاربی که اونا کردن و زندگی کردن، تا که ما همچون اعمال صالح را انجام بدیم و اعمالی را که باعث سقوط ما در پردگاه جهنم میشه دوری کنیم، بر ما بازگو کردن. و ای امش به خاطر ازی است که انسان مسلمان تفکر و تدبر بکنه و مرگ همیشه به خود نزدیک بدانه. چی فکر میکنین که چشم ما امی علی از دنیا بسته شد؟ امروز یکی از خواهران است فکر کنم رحلت کرده، الله سبحانه و تعالی جنت فردم نصیبش کنه، قسمی که ما از قاریف سای فامیدیم با جمله اموات، همه قسم مرگ به سراغ ما هر روز آمده نیست. به این خاطر الله سبحانه و تعالی یک صفتش شکرگزار است. سبحان الله، ما شکرگزاری را همیشه شنیده بودیم که انسان ها باید شکرگزار باشد، اما یک صفت رب العالمین هم شکرگزار است که به خاطر اعمال بسیار و کلمات کم اجر بسیار بزرگ میده که انسان داخل جنت شود. امروز بعض ما در امین محور میچرخه، بعض ما اعمال یا انجام دادن اعمال بسیار کم که ما بسیار او را در نظر نمیگیریم، اما اجر جزیل داخل شدن انسان به جنت است. ببینیم که الله سبحانه و تعالی میفرماید که ان ربنا لغفور شکور، امانا که پروردگار ما بسیار آمرزنده بخشاینده است در مقابل گناهان انسان، سرکشی انسان، در مقابل فراموشی انسان، عصیان انسان، در برابر کفران نعمت هایی که ما انسان ها داریم، اما پروردگار آمرزنده و بسیار شکرگزار است. شکرگزاری الله سبحانه و تعالی به این معناست که وقت عمل صالح کنیم در مقابلش اجر بسیار بزرگ میده، در مقابل اعمال بسیار کم ما شکرگزار است.
در حالی که ما بنده های ناتوان که اصلا در مقابل کائنات ذره از ذرات کوچکی که در میکروسکوپ دیده میشه نیستیم، ما شکرگزار و پروردگار باشیم که خالق و خالق ماست و کائنات به خاطر ما خلق کرد. اگر هر انسان عاقل و متفکر و دانشمند و باهندیشه تفکر بکنه میبینه که همه کائنات به نفع انسان میچرخه. خب اگر قرار است که نظام شمسی به خلق شده در جریان است به خاطر از اینکه انسان در روی زمین زندگی کنه، اگر قرار است که نباتات و دانه ها از زمین شکافته میشه و دانه ها میرویه به خاطر از این است که انسان ها از میوه ها و نعمات پروردگار استفاده کنه، اگر قرار است که آفتاب طلوع کنه به خاطر از این است که روز روشن شوه و انسان در صدد از این شوه که لقمه حلال به دست بیاره و از روشنی آفتاب و ویتامینش استفاده بکنه، اگر قرار است که شب شوه به خاطر از این است که انسانی که خسته میشه باید استراحت بکنه، پس همه کائنات به خاطر انسان در چرخش است. اما وظیفه این انسان در مقابل الله سبحانه و تعالی چیست؟ در مقابل پروردگاری که خالق ماست شکرگزار باید باشیم. باید ما شکرگزار تمام نعمت هایی که بر ما نعمت صحت، عقل، تدبر، تفکر، چشم، بینایی، زن، فرزند، توانایی، استعدادهایی که ما داریم. فکر نکنیم که ما در سطح علمی بند قرار داریم. البته استعداد مربوط شخصی خودم است یا استعدادهای خارق العاده ای است که مربوط به میشه، بلکه این استعدادی است که الله نصیب بنده هایش کرده و در مقابل شکرگزار باشیم. شکرگزاری محدود به کلمات میشه بعض اوقات. باید ما اعمال را انجام بدیم در مقابل از این تمام نعمت ها تا ما شکرگزاری واقعی را که الله میخواد ادا کرده باشیم. ببینیم که الله سبحانه و تعالی کمترین میزان چند برابر شدن نیکی ها توسط الله ده برابر شدن آن است. ببینیم که پروردگار عالمیان جل عظمتو به خاطر هر عملی که انجام میتیم او را ده برابر به ما نیکی میده، اما هر عمل شر را که انجام میتیم یک عذاب در مقابلش میبینیم، یک گناه در مقابلش است. خودش نعمت پروردگار است. بالاخره به خاطر انجام دادن اعمال صالح انسان به بهشت میره. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در حدیث میفرماید بر روایت امام مسلم رحمت الله تعالی علیه میگه که انسان مسلمان باید هیچ کار و هیچ عمل نیک را حقیر مشماره. آن امروز سرمی بحث میکنیم که ما اعمال را که انجام میدیم ما بعض وقت حقیر میشماریم. ما فکر میکنیم که انجام دادن این اعمال در آخرت بر ما سود نمیبخشه، یا مثلا آیا قبول شوه یا نشوه، اما میبینیم که چی حجر بزرگی را در قبال داره. حافظ ابن حجر عسقلانی رحمت الله تعالی علیه می فرماید که برای انسان مسلمان شایسته است که در انجام هیچ خیر تنبلی و سستی و زهد نکند و برای دوری از هیچ گناه کوتاهی نکند، به خاطر از اینکه انسان نمی فهمد که کدام عمل انسان داخل بهشت می سازد و کدام عمل قبیح و زشت انسان الله را خفه می سازه و خشم الله را اضافه می کنه و وارد جهنم علیاذ بالله می شه. الله سبحانه و تعالی برای انجام برخی از اعمال آسان پاداش چند برابر را قرار داده. به خاطر چی؟ توحید، یکتاپرستی. ببینیم این مسئله مهم زندگی است، زندگی مسلمان ها. تمام دین را خوب گوش کنیم برادران، کوشش میکنیم که امروز به زبان بسیار ساده و فهم همیشه صحبت بکنیم تا باشه که از مسجد میبرایم یک توشه معنوی و علمی با خود ببریم و این کلماتی را که من میگم از قرآن و سنت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم است، نه از زبان من، بخاطر من تنها نقل قول میکنم. کوشش کنیم که انشاءالله زیاد متوجه این کلمات و این آیات باشیم. دین مقدس اسلام از سه بخش اساسی تشکیل میده. صحیح، اصل دین ما که سه بخش داره، یکیش توحید است، یکیش رسالت است و یکیش معاد است. توحید چی است؟ توحید یعنی که الله سبحانه و تعالی را ما به یک تایی بپرستیم، شرک نکنیم. شرک هر وقت انسان موحد بود، توحید شناخت، توحید ربوبیت، توحید الوهیت، این بحث توحید است و تسمی توحید اسماء و صفات و از شرک دوری کرد. شرک چی است؟ شریک ساختن در صفات الله سبحانه و تعالی انسان را. اگر علیاذ بالله انسان بخواید که بره از قبر استعانت بجوید، بره از پیر استعانت بجوید، بره از قبور استعانت بجوید،
در اعمالی که انسان توانایی از او را نداره شرک میشه، یا علیاذ بالله بت را پرستش میکنه، یا بت جایگاه مثل که یهود و نصارا میکنن، بگن که علیاذ بالله ای الله ما است، توسط از این ما به الله نزدیک میشه. یعنی مسلمان همیشه باید موحد باشه و این فطرت یک انسان است. انسان به فطرت توحید پیامبر گرامی علیه السلام میگه که خلق شده، بلکه پدرانشان است که اینا را مجوسی میسازن، یا یهودی یا نصرانی. فطرت کل ما و شما اسلام است و توحید است. و بعد از او پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید که هر کس که توحید داشته باشه، یک تا پرست باشه و اعمال صالحه را انجام بده، و هر کس که آخرین کلمهش میگه که من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه، هر کس که آخرین کلمهش لا اله الا الله در زندگی باشه، پیش از این که در حالت نزع قرار میگیره، حالت مرگ است دیگه، در اینجا روح در قبوم آمده، او وقت است که اون کسی که میمونه فرشتهای مرگ میبینه، مگر ما شما دیده نمیتونیم. در اون وقت است که کسایی که اهل توحید باشند، اهل اعمال صالحه باشند، میتونن که بگویند لا اله الا الله. گفتن لا اله الا الله باشند آسان میشه. و پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید که این نشانی از این است که انسان بهشتی است، دخل الجنه، جنت میره. یا پروردگار عالمیان جل عظمتو در مقابل عباداتی که ما شبانه روزی میکنیم، پنج وقت نماز میخونیم، ما را در مقابل از عبادات گناه های ما را میبخشه و درهای جنت بر ما باز میگردانه. مثلا یک نفر میره به شکل درست وضو میگیره، فکر میکنیم وضو گرفتن یک عمل بسیار ساده است، هیچ کدام اجر در قبال نداره، در حالی که پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید خوب متوجه باشید، کسایی که بنیت از این که ما حجر حاصل کنم، میره وضو درست میگیره، یعنی تمام اعضای بدنش خوب صحیح میشوید، جایش خشک نمانه، و بعد مثل از این است که ار آبی که از آب وضوی که میچکه گناه های از این از بین میره، حتی تو اندازه پیامبر صلی الله علیه و آله میگه که از ناخوناش گناهانش بیرون میشه، و دوباره میاید در مسجد به خاطر ثواب نماز به خشوع و خضوع میخوانه، نه نمازی که متاسفانه بعضیا نه رکوعش معلوم است، نه قومش معلوم است، نه سجدهش معلوم است، فقط پیامبر گرامی علیه السلام میگه بزرگترین دوزانی هستن که از عبادت پروردگار دوزی میکنن، فقط بسیار عجله باید همین چهار رکعت نماز زود خلاص کنم که برم در قبال دنیا، و دنیا هم یک روز از پیش میمانه، یوم لا ینفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، روزی که نه ما نه فرتن نه حال نه دارایی نه مادر مادر سال به دردت میخوره، مگر همین اعمال صالحه قرآن به بسیار تیزی انجام دادی و قبول درگاه الله نشد. پس پیامبر صلی الله علیه و آله میگه نمازی که دو رکعت نماز با خشوع و خضوع آرامش قلبی بخونه، این انسان تمام گناهانش بخشیده میشه. چی عمل ساده و چی اجر بزرگه. کل مسلمان ها میخوان که داخل جنت برن، اما اعمال 24 ساعته ما که ما میکنیم، صدها دروازه جنت بر ما باز است توسط همین اعمال، اما اگر ما مطابق قرآن و سنت انجامش بدیم و ما ارزشش بدانیم. پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید که هر کسی که اگر مؤذن ببینیم آذان میگه، جایگاه مؤذن ببینیم، قاری صاحب بزرگوار ما امام ما دائمی ماست، امروز لطف کردم من این صحبت میکنم، امروز آذان دادم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم میگه تا جایی که صدای آذان شنیده میشه، همه تر خوش بر از این مغفرت میطلبن از الله، همه جمادات، همه دریا، همه انسانها، همه زندجانها بر صدای مؤذن که صدای الله اکبر بلند میسازه، حی علی الصلاه، بیاین به طرف رستگاری، چی جایگاه بلند داره، رو خبر نداریم از جایگاهش. سبحان الله، پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید اگر شما مسلمانان جایگاه مؤذن کسی که آذان میده و صف اول میفهمیدین که چی مقام بالا در پیشگاه الله داره، با همدیگر جنگ میکردین به خاطر گرفتن صف اول و آذان دادن، ما تابالشون نمیدانیم ارزشش، بر ما چیز بی تفاوت است. نه خیر، انشالله که بتانیم که ما ارزش های دینی و معنوی خود حفظ بکنیم و ارزشش را بدانیم، تا باشه که درهایی که بر ما واز است از این استفاده بکنیم، و شیطان اما تو که گفتم آیل قرار میگیره در بین فکر و در بین اعمال صالح ما، تا باشه که بر ما اعمالی را که بسیار ارزش زیاد داره کم جلوه داده باشه و ما را از انجام از او دور بداره. و پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید اگر وقتی که مؤذن گفت که اشهد ان محمدا رسول الله، اگر ای را سنیدین و شما گفتین که انا اشهد و ردیتو بالله ربن
وبمحمد رسولا وبالاسلام دينا. میگه که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بر روایت حدیث صحیح امام مسلم رحمت الله تعالی علیه میفرماید که گناهای از این شخص آمرزش میشه، الله سبحانه و تعالی میآمرزش. عمق با گفتن چهار کلمه چقدر زیباست دین اسلام، چقدر آسان است و ما چقدر سخت میگیریم متاسفانه. همچنان به سبب فضیلت نماز جایگاه انسان در پیشگاه الله سبحانه و تعالی بالا میره، تا وقتی که هر کس بر طرف مسجد میآید الله سبحانه و تعالی در بهشت برش یک میمانی را پیش از پیش آماده میسازد، هر وقت وارد بهشت شود این میمانی ها را برش انشاءالله آماده ساخته و انشاءالله نصیبش میگرداند. و همچنان نمازی که در جماعت ادا میشه، مثل عزیز که 27 دفعه در خانه خوانده باشی، این فضیلت را ببینید. نمازی که در جماعت ادا میشه، پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید که هر کس در نماز عشا در جماعت بیاید، مثل عزیز که نصف شب در عبادت تیر کرده باشد. چقدر کار ساده است، نماز عشا، نماز خفتن در جماعت میخوانیم، مثل از این که ما استراحت هم کنیم اما در پیشگاه الله سبحانه و تعالی در حالت بیداری و ذکر الله هستیم و امو خواب ما در عبادت شمار میشه و عبادت کسایی که ذاکر هستند و اونا قیام اللیل میکنند بر ما داده میشه. اما نماز جماعت ما شب باید باشه که متاسفانه بسیار سست هستیم در این کار. کسایی که نماز صبح میخوانند در جماعت، مثل از این که تمام شب در عبادت پروردگار باشند، الله اکبر. یک نماز صبح در جماعت بخوان مثل از این که تو خواب کردی، آرامش به دست آوردی، اما الله سبحانه و تعالی خواب تو را بر عبادت شمرده به خاطر که نماز صبح تو آمدی در جماعت انجام دادی. همچنان در نماز اذکاری است. یک روز پیامبر صلی الله علیه و سلم در نماز بود، صدای را شنید وقتی که میگم ربنا ولک الحمد، شنید که یک صحابی میگه که حمدن کثیرا طیبا مبارکا فیه. ما شما در این آشنا نیستیم اکثریت ما متاسفانه به این کلمات، ربنا ولک الحمد تنها میگه. این مستحبات است، اگر کس نگوید گناهکار نمیشه، اما اگر کس بگوید اجر بسیار بزرگی را میگیره. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه که من 20 و چند دان ملائکه دیدم که از همدیگر سبقت میجستن که کدامشان زودتر نوشته بکنن، به خاطر امی کلمه که ربنا، به خاطر امی که میگن حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیه. پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید که هر وقت نماز جماعت بود اگر امام گفت آمین، شما هم گفتید آمین، این آمینتان با آمینی که ملائک دیدید به خاطر رحمت، نزول رحمت قرار داره، یک جا شد، تمام گناهاتون بخشیده میشه. به خاطر گفتن یک آمین تمام گناهایی که ما کردیم، چقدر رحمت پروردگار بزرگ است. پیامبر گرامی علیه السلام میگه که هر کس آیت کرسی را بخونه، آیت کرسی شریف فکر ما یاد داریم در سوره بقره است، آیت کرسی شریف آیاتی است که طولانی ترین آیاتی که در قرآن عظیم شان است و ما را یک حالت دفاعی را در مقابل شیطان دارد. اگر شب کس بخوانش یک قلعه بسیار بزرگ برش الله سبحانه و تعالی مثل یک قلعه بسیار مستحکم ایجاد میکنه که هیچ ضرری بر از این نرسه. اما اگر بعد از نمازهای فرض بخوانش چی میشه؟ پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایه که هیچ چیز مانع از انسان نمیشه مگر مرگ، که انسان در داخل جنت شود. چی مانا؟ یعنی که مرد مستقیما در جنت میره، در جنت است اما زنده است، چون مرگ مانع شده که در جنت بره. اما بعد از هر نماز فرض باید خوانده شود. امام نووی رحمت الله تعالی علیه میگه وقتی که من این حدیث شنیدم تا آخرین لحظه، امام نووی را شاید اکثریت بشناسند، یک کتاب داره به نام ریاض صالحین، باغی از صالحان، باغ بهشتی از صالحان، باغچی از صالحان، به نام ریاض صالحین، کتاب بسیار خوبی است که از قرآن و سنت استدلال کرده. امام نووی رحمت الله تعالی علیه میگه تا آخر عمرم دیگه بعد از نمازهای فرض من دیگه اینو ترک نکردم که همیشه آیت الکرسی رو تا روز مرگ میخوندم. کتاب الله سبحانه و تعالی که قرآن از میشان پر برکت است، هر کس که خدا به این قرآن نزدیک کنه مقامش بالا رفته میره. مقام بالا چی مانه؟ هم در دنیا هم در آخرت. در دنیا در قلب مردم جایگاه خاص پیدا میکنه، در آخرت در پیشگاه پروردگار عالمیان جل جلاله در بین شهدا، انبیا، صالحین و اهل تفکر و تدبر و اهل علم میباشد. اسلام رابطه برادری را بسیار بهش اهمیت قائل است. ما شاید بسیار فکر کنیم که اگر یک کس میریم یک قول میدیم در نظر ما یک گپ عادی باشه، مگر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید که به خاطر امی یک مصافحه که ما میکنیم قول میدیم گناه یک مسلمان کلش بخشیده میشه بر رضای الله سبحانه و تعالی. به خاطر چی؟ انسان الله سبحانه و تعالی بر انسان یک جایگاه خاص قرار داده و انسان مکرم داشته. ولقد کرمنا بنی آدم، و تحقیق ما انسان مکرم دانستیم،
به خاطر یک قول دادن با برادر مسلمانت، به خاطر نیت خیری که کردی تمام گناهات بخشیده میشه. داله که ما اکثرا متاسفانه مسلمانای ما وقتی که میبینیم میگیم والله وقت نداره باش که بزنیم تیر خدا میاریم. سبحان الله، نمیخوایم که داخل بهش بریم. مگه ما شما مسلمان هستیم. پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید که سخن نیک، سبحان الله، اخلاق. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرماید که من مبعوث شدم به خاطر چی؟ به عزت رسول الله صلی الله علیه و سلم. یکی از دلایلش این است که تا مکارم اخلاقی را به اتمام برسانم. بهترین اخلاق رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم داشت. انک لعلی خلق عظیم. بهترین اخلاق، آدم متواضع بود، آدمی بود که ابر طفلا از اونا که پیشتر سلام میداد، آدمی بود که احترام هر کس داشت. خودش رسول الله خاتم النبیین، جایگاه بسیار بلند در بین انبیا. مگر ما و شما چی خواهد باشیم؟ اخلاق یعنی بخش بزرگ از دین تشکیل میده. به می خاطر است که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم میگه که سخن نیک صدقه است. هر کس یک سخن نیک با برادر مسلمانش میگه سلام علیکم، خوب هستی برادر محترم، این صدقه است برش، و این صدقه روز به روز زیاد شده میره برش. پیامبر گرامی علیه الصلاه و السلام میفرمایه امروز ما و شما اکثریت این کار انجام دادن. کسی که نماز جنازه را میخوانه، نماز یک جنازه با هر و برادر مسلمانه، مثل عزیز که یک قیراط برش اجر حاصل میشه، یک قیراط اجر میگیره. صحابه پرسان کردن که یا رسول الله قیراط چیست؟ گفت مثل عزیز کوی احد. هر کس که در دفن و تشییع جنازه و تدفینش اشتراک میکنه این دو قیراط میگیره تا آخر میباشه، مثل دو کوه احد الله سبحانه و تعالی برش اجر میده. چه جایگاه بلند است دین ما. انشاءالله در چند بحث آخر و اتمام میرسانیم چون وقت ما. برادران لطفا یکم کم پیش شوین که دیگر امروز الحمدلله برادران زیاد داخل مسجد آمدن به خاطر همین فاتحه است که خواهر ما الله سبحانه و تعالی و خواهرای ما تشریف دارند در مسجد. چهار نفر بشینین انشاءالله که همون برادرها و خواهران ببخشید که در بین خطبه من این سخنان را میگم، کدام گپ نخواهد بود. همین یک موتر نیسان از دروازه شما است، باید برین بسته کنیم و کسایی که دیگه پول ننداخته برای پول پرتا به خاطر که نم باز جریمه میشین. چهار نفر بشینید لطفا نزدیک بشینید. جزاکم الله خیر. پیامبر گرامی علیه الصلاه و السلام میفرماید که اصلاح در بین مردم و خویشاوندان بهترین صدقه و بهترین درجه که بالاتر از نماز، بالاتر از روزه و بالاتر از صدقه است. اصلاح در بین مردم و خویشاوندان است، چون دین ما دین دعوت است. کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف و تنهون عن المنکر و تؤمنون بالله. بهترین امت الله سبحانه و تعالی ما را گفته چون مردم را به طرف خیر دعوت میکنیم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید که یک نفر ایمانش کامل نمیشه و مؤمن شمرده نمیشه تا چیزی را که به خود میپسنده به برادر مسلمان خود بپسنده. ما چی را به خود میپسندم؟ ما به خود جنت خوش دارم که در جنت برم. ما به برادر مسلمان ما خیر که گناهکار است به او هم جنت میخوام. خیر است که من میدانم که جایگاه جنت چیست نمیدانم، اما من حیث یک مسلمان ی وظیفه ایم است که باید دین برش برسانم به صورت درست با اخلاق حمیده به طریقه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. حتی پیامبر گرامی علیه السلام می فرماید که ما مردی را دیدم که در بهشت میگشت، از نعمت های بهشت استفاده میکرد. میگه سبب داخل شدن این مرد در بهشت هیچ چیز نبود مگر درختی که در پیشروی مردم توسط شمال چپه شده بود و سقوط کرده بود، او را برداشته بود تا باشه که مردم از راه به خوبی بگذرن. با همین عمل ساده و داخل جنت بریم. حتی جایگاه دین ما اینقدر بلند است که به خاطر نیکی با حیوانات انسان داخل جنت میره. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه مردی بود که روز یک سگ دید که زبانش برآمده بود از تشنگی و برازی از کمک از مشقت تیر کرد، آب کشید و آب داد. همی با همی عملش به خاطر همی آب دادن و همی سگ داخل جنت شد. آیا ما با برادر مسلمان خود، با خویشاوند خود، با صله رحم مستحکم ساختن داخل جنت نمیشیم؟ 100% میشیم. مگر مانع از این کار چی است؟ شیطان است. هی کاش که محافل ما محافل گناه نمی بود. هی کاش محافل ما محافل غیبت نمی بود. می فهمین غیبت جایگاه بدی داره در اسلام. هر عمل نیکی که کردین از بین میره. هی کاش که به عوض محافل ما که
فکایی میگفتیم، وقت خود ادر تیر میکردیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که اکثریت مردم ارزش دو چیز نمیدانند، یکی ارزش فراغت و یکی ارزش صحتش. وقتی که فارغ هستن اعمال صالح انجام میدن، وقتی که مریض شدن دیگه باز اعمال صالح انجام دادن نمیتونن. باز کل تون کردهایی که به مریضی مزمن و خطرناک گرفتار هستن، الله سبحانه و تعالی اول کل شفا بده، صحت کامل بده. اونا با امید از این که الله نه فقط پول میخوایم نه دارایی میخوایم، پس صحت ما بده. باز دیگه عبادت هم کردن نمیتونی، وقت فراغتت وقتی که در کار رفتی دیگه باز وقت نداری که هر وقت الله رو یاد کنی. پس از این دو چیز استفاده بکو، استفاده از امی بکو. در محافل که در اونجا شراب است، رقص است، بازی است و تو رو به طرف آتش جهنم میکشانند، نرو با او اشخاص، اما اشخاص به طرف خیر دعوت بکو. در محافل که متاسفانه در بین خواهرای ما امی کشیستن پس شروع میشه، اما خواهر چطور بود؟ امین در محافلش که رفتی دیدی پیران از او دراز بود، پیران از او کوتاه بود، بلنجش سخت مانده بود، طیب مهمان نوازی نتانست. فقط شروع میشه و غیبت الا ماشاءالله. و غیبت کردن یکی از گناه‌های کبیره است و از بین بردن تمام اعمال صالحی که میکنیم. یک بار ما من حیث یک مسلمان عاقل تفکر کنیم که در کدام روان است. مسلمان غیبت گو نیست، دروغ گو نیست، دشنام دهنده نیست. مسلمان این اخلاق نیکو داره، مردم به طرف خیر دعوت میکنه، کسان از طرف شر دور میداره. این عمل یک مسلمان است. پیامبر گرامی علیه السلام در این دو حدیث به اتمام میرسانه میشه انشاءالله، چون بسیار مهم است. ببینیم که با چی کلمات کم چقدر اجر بزرگ داره. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم میفرماید که اذکار وجود داره که اگر مسلمان انجام بده داخل جنت میشه. اگر هر روز یک نفر 100 بار بگه سبحان الله و بحمده، گناه ها تمام گناهانش آمرزده بخشیده میشه. الله سبحانه و تعالی میآمرزه گناهانش. 100 بار بگه سبحان الله و بحمده، سبحان الله و بحمده، چقدر گپ آسان است. اگر یک نفر میگه که الحمدلله، میگه ترازوی اعمال پر میساز از ثواب، بهترین عملی از در پیشگاه پروردگار عالمیان جل عظمتو. و اگر کسی بگه لا حول ولا قوت الا بالله، گنج از گنجهای بهشت از در پیشگاه پروردگار عالمیان جل عظمتو. پیامبر گرامی علیه السلام میفرماید که در آخر ما در وقت فتنه ها قرار داریم. برادران، در کدام زمان شما، در کدام داستانی از پیامبران، در کدام کسانی که همی افراد نشستن که 70 ساله هستن، 60 ساله هستن، در کدام وقت شما دیده بودیم که زنا یک قسم عام شود؟ میربانی یک نفر برام بگوید. در کدام وقت شما دیده بودیم که شراب اینقدر عام شود و مردم افتخار بکنند به خاطر انجام دادن اعمال ناصالح؟ یک گناهی که گناه انجام دادی، گناه دومی که افتخار میکنی به خاطر انجام دادن گناه. کدام وقت شما دیده بودید که یک بچه دست دختر گرفته و زنا کرده و بسر از او افتخار کرده؟ هیچ وقت ما ندیده بودیم در زندگی، نه در افغانستان نه در هیچ جای. امروز ما در وقت فتنه ها قرار داریم. آگاه باشین که امواج فتنه ها همچون شب تاریک ما را احاطه کرده و شیطان میخواهد که ما را به طرف آتش جهنم بکشانه و مرگ هر روز تعقیب ما میکنه. وای به حال کسی که در حالت میمیره که در حالت انجام دادن اعمال ناشایسته است. خوشا به حال کسی که پیامبر گرامی علیه السلام همین حدیث به اتمام میرسانیم، میفرماید که در وقت فتنه ها هر کس چنگ بزنه به قرآن و سنت و به دین خود، دین خود بیاموزه و چنگ بزنه به دین مقدس اسلام، حجر 50 صحابی را میگیره. 50 صحابی. و این حدیث بر روایت امام مسلم است، حدیث صحیح. پس برادران، ما در وقت فتنه ها قرار داریم. بیاین خواهرای گرامی که چنگ بزنیم به طرف به دین الله سبحانه و تعالی، به قرآن و سنت. یک بار قرآن از روشان با معنا تفسیر و ترجمه بخوانیم. بیاین از دار ما ملا هم نشنوین، از دار ملای دیگه هم نشنوین، به خاطر اینکه ملاها بد است. هر جا که صحبت از علم شما فکر میکنن که ولای ملاها دیگه هیچ چیز نمیدونن، تنها فقط اینو دین یاد دارن، حال کو تو نیست. وظیفه هر مسلمان است که به دین برسانه. پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث میگه که اگر یک حدیث میدونی به برادر مسلمانت برسان. این دین دعوت است، دین اخلاق است. بیاین که از اعمال ناشایسته همه ما و شما دور شویم. اکثریت ما را شیطان اغوا کرده، به طرف گمراهی سوق داده، به طرف انحراف سوق داده. دین مقدس اسلام از زشت در مقابل ما جلوه داده. کسایی که درباره دین صحبت میکنن خوش ما نمیاد، خوش ما موسیقی میآید، خوش ما فیلم های برهنه میآید، خوش ما سریال های مبتذل میآید. و با انجام دادن این اعمال
با صدها مشکلات دامنگیر ما میشه، اولاد ما به طرف انحراف میره، هر وقت که بچه ما جوان شد، دختر ما جوان شد به طرف انحراف رفت، باز دیگه ایران میمونم که چی کنم، چون اولش ما نتونستیم که تربیه سالم بودیم. اگر ما پدر مادر ببینیم اطفالی که هستن یک ماشین فوتوکاپی هستن، کپی میکنن، یک اپارات هستن، ماشین کپی هستن، هر چیزی که پدر مادر کرد اونا انجام میتن، طرف سخنان پدر مادر زیاد اعتنا نمیورزن، بین که ما من حیث یک الگو، لقد کان لکم رسول الله اسوه حسنه، بهترین الگو بر ما رسول الله بود، بهترین اولاد تربیه کرده بود، فاطمه الزهرا طوطی قلبش بود، بهترین حیا داشت، بهترین نزاکت داشت، حافظ قرآن بود، سنت می فهمید، اخلاق داشت. بیاین که ما پدران و مادران الگوی خوب بر اولادای خود باشیم، بیاین ما یک بار رجوع بکنیم، الله سبحانه و تعالی درهای رحمت بر ما باز کرده، توبه های ما را میپذیره، ولو که میگه گناه برابر کف دریا باشه، از یک مسلمان رجوع بکنه و بگه که من توبه کردم، توبهش قبول میکنم، اما رجوع کنه باز به طرف اعمال صالحه، تا باشه که اولاد صالح تربیت کنیم که هم یک سرمایه بزرگ بر آخرت ما باشد و هم بر دنیا، بر مردم اولاد باشد که در مصدر خدمت بر خلق الله شوند. فرق نمی کنه حالی بر کافر، یهود، مسلمان، دین ما دین دعوت است. انشاءالله ما به می مختصر و اتمام می رسانم. سبحانک اللهم و بحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرک و اتوب الیک. جزاکم الله خیرا و بارک.